خرید سلاح هجومی AK-103 از کشور روسیه یکی از مهمترین اخباری بود که طی ماه‌های اخیر و پس از فراز و نشیب‌های پیش اومده در خصوص تجهیز نیروهای مسلح کشور ایران با سلاح‌های مدرن روسی منتشر شد. این سلاح هجومی روسی از جمله اعضای خانواده سری سلاح‌های AK-100 به شمار میاد. این سری از سلاح‌ها تو سالهای پس از فروپاشی شوروی تو حجم زیاد و مدل‌های گوناگون برای نیروهای مسلح روسیه و بازار صادراتی توسعه پیدا کرد و مورد استفاده قرار میگیره. AK-103 تا به اینجایی که از مدل‌های موفق این خانواده محسوب میشد که تو بازار صادراتی هم موفق بوده. تو این گزارش نگاهی داریم به عضو جدید خانواده کلاشینکوف که به ایران وارد شد. سلاح‌های سری AK-47 با شروع 8 سال جنگ تحمیلی تبدیل به سلاح و واژه‌ای آشنا برای مردم ایران شد. حجم زیادی از مدل‌های مختلف AK-47 و AKM ساخت شوروی سابق، چین و اقمار اونا در سالهای جنگ از متجاوزین عراقی به غنیمت گرفته شد یا در بازار سیاه خریداری شدند. اطمینان پذیری بالا و قدرت بازدارندگی مناسب به سرعت کلاشینکوف به سلاحی محبوب و قابل اطمینان برای نیروهای ایرانی تبدیل شد. از سرزمین‌های گرم جنوب تا قله‌های رفیع و سردسیر کوهستان این اسلحه به خوبی کار کرد و با نمره مناسبی از آزمون جنگ تحمیلی خارج شد. اما در خود شوروی سابق و همزمان با اوجگیری جنگ ویتنام مطالعه بر روی نسل جدید سلاح‌ها آغاز شد. روس‌ها با مطالعه بر روی اسلحه M16 آمریکایی و مهمات جدید 5.56 میلیمتری اون، اسلحه AK-74 و مهمات 5.45 میلیمتری رو توسعه دادند. این مهمات به نسبت مدل قبلی روسی یعنی 7.62 میلیمتری سبکتر بود و از کشندگی بیشتری در برابر انسان برخورداری می‌کرد. اما در هنگام برخورد با هر جسم سختی مثل بدنه یک اتومبیل یا بلوک‌های سیمانی یا هر جسم سخت دیگه‌ای بسیار ضعیف‌تر از نسبت به مدل قبلی عمل می‌کرد. در این مدل روس‌ها مجدداً به طرف کالیبر معروف یعنی 7.62 میلیمتری رفته و از اون تو این سلاح بهره بردند. از طرف دیگه پایه طراحی این سلاح بر اساس AK-74M قرار داره و عمده بدنه اون از جنس پلیمر و قطعات پلاستیکیه. روس‌ها در ابتدا گونه AK-74M رو توسعه دادن و تو این سلاح در حجم زیادی از مواد پلیمری استفاده شده که امکان نصب بهتر و راحت‌تر انواع سامانه‌های اپتیکی و نارنجک انداز رو به وجود آورده. خانواده AK-100 بر اساس همین مدل توسعه یافته، اما AK-103 برای پاسخ به نیاز اون کاربرانیه که یک پلتفرم مدرن و به روز رسانی شده به همراه فشنگ‌های قدرتمند 7.62 میلیمتری نیاز دارن توسعه داده شده. یک نکته مهم دیگه تو سفارش این اسلحه برای جمهوری اسلامی ایران بحث کاهش هزینه‌ها و زمان آموزش و نگهداری این سلاحه. AK-103 از لحاظ مکانیزم، شکل ظاهری، اندازه تقریبی و کالیبر مورد استفاده کاملا شبیه کلاشینکوف‌های مورد استفاده در داخل کشوره. در صورت استفاده از مدل‌هایی با کالیبرهای دیگه باید یا مهمات در حجم بالایی به کشور وارد یا خط تولید جدیدی برای اون راه اندازی میشد که امری زبانبر و هزینه بر به حساب می اومد. AK-103 در حقیقت یک مدل سبکتر و کنترل پذیرتر از خانواده‌های کلاشینکوف سری AK-47 و AKM محسوب میشد. AK-103 وزنی در حدود 3 کیلو و 600 گرم داشت و طول اون 943 میلیمتره. شلیک تیر این سلاح 600 گلوله در دقیقه است و سرعت دهانه اون 715 متر بر ثانیه است. وزن این سلاح به نسبت کلاش‌های موجود در کشور بین 100 الی 200 گرم سبکتره و اما برد مؤثر اون حدود 500 متره. بدنه این سلاح با مواد ضد زنگ زدگی پوشانده شده و مقاومت بسیار خوبی در شرایط بد و رطوبت داره.
مکانیزم عملکرد AK-103 مثل اکثر مدل‌های این سری گلنگدن چرخشی و استفاده از نیروی حاصل از احتراق گاز باروته. برگه نظام آتش این سلاح مثل مدل‌های قبلی خانواده AK در کنار بدنه قرار گرفته و در سه حالت ضامن، تکتیر و رگبار فعالیت میکنه. یک مدل از این سلاح به نام AK-103-2 توان شلیک 3 گلوله همزمان رو داره. خشاب این سلاح از جنس پلیمر ساخته شده و یک ارتقاء مهم به نسبت خشاب‌های فلزی این سلاح‌ها محسوب میشه. خشاب‌های فلزی خانواده کلاش که در کشور ما وجود داره معمولاً 430 تا 330 گرم وزن دارن و با استفاده از مهمات استاندارد 7.62 میلیمتری یک سرباز میتونه در شرایط عادی 11 الی 12 عدد از این خشاب‌ها رو که هر کدوم حاوی 30 گلوله است حمل کنه. اما خشاب پلیمری AK-103 تنها 250 گرم وزن داشت و بار همراه استاندارد سرباز رو به حدود 13 خشاب میرسونه که در هر دو مدل خشاب قبل وزن کل خشاب‌ها به همراه مهمات به ترتیب 10 کیلو 120 کیلوگرم و 9 کیلو 840 کیلوگرمه. اما تو AK-103 با وجود اضافه شدن یک خشاب وزن کل به همراه اونا 390 گلوله و 9 کیلو 620 کیلوگرمه. با استفاده از سلاح و خشاب‌های پلیمری نه فقط وزن سلاح و مهمات همراه کاهش پیدا کرده بلکه حجم مهمات همراه افزایش یافته. و اما بپردازیم به تاریخچه کلاشینکوف. کلاشینکوف از خانواده تفنگ‌های تهاجمی با اصطلاح آتش تحت اختیاره که میخائیل کلاشینکوف اونو تولید کرد. این سلاح با فشنگ‌های کالیبر 7.6239 تغذیه میشه و با فشار غیر مستقیم گاز باروت فیزی مسلح میشه. این سلاح دارای برگ نظام آتشه که در موردش صحبت شده. اصطلاح آکا مخفف آفتومات کلاشینکوفه. آفتومات تو زبان روسی به معنای اسلحه خودکاره و عدد 47 اشاره به سال 1947 که اسلحه ذکر شده تو تولید انبوه قرار گرفته. اسم این جنگ افراز برگرفته از اسم طراح اون میخائیل کلاشینکوفه. وی طراحی این اسلحه رو با الهام از آشتروم گورچرو-4 که یک سلاح ساخت آلمان نازی بود انجام داد و به دلیل پایان جنگ و از همپاشیدگی رایش سوم و ارتش اون بسیاری از دستاوردها و فناوری‌های آلمان رو تو بسیاری از زمینه‌ها توسط آمریکا و شوروی و دیگر کشورها به سرقت رفت و خیلی از اونا هم بعدها با اسمای دیگه‌ای ساخته و رونمایی شدن. تولید انبوه AK-47 از سال 1947 تو اتحاد جماهیر شوروی شروع شد و با توجه به سهولت استفاده و نگهداری، قدرت بالا، هزینه اندک تولید و دوام بالا به محبوب ترین اسلحه بین اسلحه های تهاجمی تو جهان تبدیل شد. سلاح های AKM تولید شده در سال 1959 میلادی، AK-74 با کالیبر پایینتر 5.45 میلیمتری تولید در سال 1974 میلادی و تایپ 56 مدل تولید چین AK-47 از مشهورترین انواع کلاشینکوف ها هستند. از زمان آغاز و تولید این سلاح تا کنون بیش از 200 میلیون قبضه اسلحه کلاشینکوف در شوروی و کشورهای دیگه ساخته شده. بنابر آمار مسلسل کلاشینکوف طی 50 سال گذشته بیش از بقیه انواع مسلسل‌ها چه در دست انقلابیون و چه توسط نیروهای نظامی و امنیتی برای کشتار به کار رفته. سازنده این اسلحه میخائیل کلاشینکوف گفته هر وقت میبینم اسلحه‌ای که برای دفاع از کشورم دست گروه‌های تروریستیه از خودم میپرسم چی شد که این اتفاق افتاد. کاش به جای اون یه ماشین چمنزنی خلق میکردم. حدود 500 میلیون اسلحه تو جهانه و تو سال 2004 حدود 100 میلیون اونا از خانواده کلاشینکوف بودن. اینم از تاریخچه AK-103. امیدوارم از این محتوا خوشتون اومده باشه. لطفاً لایک ویدیو فراموش نشه و اگر از این محتوا خوشتون اومد سابسکرایب کنید و نظرتون رو توی کامنت ها بنویسید.